بدن انسان هم مثل تمام اجسامی که تو جهان هستی وجود داره از ابعاد و زوایای مختلفی تشکیل شده و هر زاویه‌ای از بدن شکل منحصر به فرد خودش رو ایجاد میکنه و این خیلی مهمه که ما به عنوان یه طراح بتونیم مانکن رو از زوایای مختلفش طراحی کنیم. قبلا رسم نمای جلو و پشت مانکن رو یاد گرفتیم. موضوع ویدئوی امروزمون راجع به اینه که چطوری بتونیم مانکن رو از زاویه پهلو یا همون نیمرخ طراحی کنیم. سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من پگا هستم و میدونم که امروز راجع به درس جدیدمون خیلی هیجان داریم، ولی قبل از شروع ویدیو باید چند تا نکته رو بهتون بگم راجع به این که این ویدیوهای آموزشی مختص افرادیه که تازه دارن اولین قدم رو برمی‌دارن تا بتونن طراحی لباس از پایه یاد بگیرن. میدونم ممکنه تمام قواعد و محاسباتی که داخل این ویدیو گفته میشه براتون خسته کننده و پیچیده باشه، ولی این محاسبات و مقررات به مرور زمان توی ذهنتون حک میشه. بعد از اینکه حرفه‌ای شدین دیگه نیازی ندارین که این محاسبات رو هر دفعه انجام بدین. اگه به طراحی لباس علاقه دارین میتونین کانال پگاه دیزاین رو دنبال کنین و حتما نوتیفیکیشن رو روشن کنین تا آموزش‌های جدید رو از دست ندین. توی ویدیوهای قبلی یاد گرفتیم که واحد اندازه‌گیری برای رسم تناسبات بدن مانکن به اندازه یه سر حساب میشه. مهم نیست که ما چه اندازه‌ای رو انتخاب میکنیم، مهم اینه که وقتی میخوایم محاسبات رو انجام بدیم تناسبات لازم رو توش رعایت کنیم تا از حالت استانداردش خارج نشه. برای شروع اولین کاری که میکنیم اینه که اندازه طول سر دلخواهمون رو انتخاب میکنیم. اندازه طول سری که من توی این ویدیو قراره ازش استفاده کنم برابر با 3 سانتی متره. وسط کاغذ یه خط صاف میکشیم. بعد این خط رو به 8 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. طول سر من 3 سانتی متره. پس 3 رو ضرب در 8 کنم جواب 24 به دست میاد. بعد از اینکه تقسیم بندیمون رو انجام دادیم این نقاط رو به صورت خطوط افقی ادامه میدیم. تو مرحله بعدی میخوایم بخش پاشنه رو رسم کنیم. برای رسم پا ما 3 گزینه داریم و از بین این 3 گزینه باید یکیش رو انتخاب کنیم. اولین گزینه پاشنه تخت که برابر میشه با 1/3 طول سر. دومی پاشنه متوسطه که باید نصف طول سر رو حساب کنیم و آخرین پاشنه بلنده که برابر میشه با 1 طول سر کامل. یعنی طبق اندازه سری که من انتخاب کردم اگه بخوام پاشنه تخت رسم کنم باید به اندازه 1 سانتی متر، برای پاشنه متوسط 2 سانتی متر و برای پاشنه بلند باید 3 سانتی متر محاسبه کنم که من توی این ویدیو اندازه پاشنه 2 سانتی متری یعنی پاشنه متوسط رو در نظر گرفتم. اینجا در ادامه نقاط اندازه پاشنه دلخواهمون رو علامت میزنیم و به صورت خطوط افقی رسمشون میکنیم. حالا میرسیم به مهمترین مرحله اندازه‌گیری که موقع محاسبه کردنش هیچ اشتباهی نباید انجام بدیم. میخوایم عرض کادرمون رو رسم کنیم. توی ویدیوی بالا توضیح دادم که چطوری میتونیم عرض سر رو به دست بیاریم. دوستایی که این ویدیو رو ندیدن میتونن به لینک بالا مراجعه کنن. برای محاسبه عرض کادر ما نیاز به عرض 1 سر به علاوه 1/4 عرض سر داریم. یعنی اگه عرض سر من 2 سانتی متر باشه پس 1/4 میشه نیم سانتی متر. عدد 2 رو با نیم جمع میکنم پس عرض کادر من برابر میشه با 2.5 سانتی متر. بعد از اینکه کادرمون رو رسم کردیم میایم و خطوط به دست اومده رو از 1 تا 10 طبق تصویر شماره گذاری میکنیم. تو قسمت بعدی خط 1 تا 2 رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و به صورت خطوط افقی رسم میکنیم. حالا خط بالایی رو به 5 قسمت تقسیم میکنیم که با نقاط قرمز رنگ داخل تصویر مشخص شده. اولین بخش از بدن که قرار رسمش کنیم بخش سر مانکنه. از سمت چپ این نقطه رو به صورت یه خط عمودی ادامه میدیم. بعد همونطور که داخل تصویر نشون داده شده یه مربع برامون ایجاد میشه. داخل این مربع یه دایره رسم میکنیم به این صورت. حالا این نقاط قرمز رنگ به دست اومده رو با یه انحنای ملایم به هم وصل میکنیم. فرم اسکلتی سر مانکنمون شکل گرفته. میریم که قسمت گردن رو رسم کنیم. حالا این 2 نقاط قرمز رنگ باقی مونده رو تا روی خط 10 ادامه میدیم.
بعد خط 2 تا 3 رو به 3 قسمت تقسیم میکنیم. اینجا میخوایم گردن رو رسم کنیم. باید بدونیم که عرض گردن برابر با 1/3 طول سره، یعنی عرض گردن من برابر میشه با 1 سانتیمتر. پس میایم روی این دوتا خطی که با رنگ قرمز نشون داده شده محل گردنمون رو مشخص میکنیم. بعد گردن رو با فرم مناسبی به پس سر متصل میکنیم. برای رسم کمر از خط 4 به اندازه 1/6 طول سر به سمت بالا علامت میزنیم و این نقطه رو به صورت خط افقی رسم میکنیم. اندازه خط کمر از نیم رخ برابر با 2/3 طول سره، یعنی کمر من برابر میشه با 2 سانتیمتر. از سمت چپ روی نقطه قرمز رنگ به اندازه عددی که به دست آوردیم به سمت راست علامت میزنیم. بعد این نقاط مشخص شده به رنگ قرمز رو با انحنای مناسب به هم وصل میکنیم که قسمت کتف و کمر مانکن رو شکل میده. حالا میخوایم بخش زیر سینه رو مشخص کنیم. میایم از خط 3 به اندازه 1/4 طول سر به سمت پایین علامت میزنیم و این نقطه رو هم به صورت خط افقی ادامه میدیم. روی خط 3 محل وسط سینه قرار میگیره. یه نکته کوچیکی هم هست، اونم اینه که دست خودمونه که چه اندازی رو برای برجستگی سینه در نظر بگیریم. حالا طبق تصویر نقاط مشخص شده روی خطوط رو به این شکل به هم وصل میکنیم تا فرم سینه و کمر شکل بگیره. خط 4 تا 5 رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و به صورت خطی افقی ادامه شون میدیم. بعد روی نقاط قرمز رنگی که مشخص شده فرم باسن رو هم رسم میکنیم. برجستگی باسن هم مثل قسمت سینه دست خودمونه که چه اندازه‌ای از خط بیرون بزنه. به این شکل گودی قسمت کمر و برجستگی باسن رو به راحتی میتونیم نشون بدیم. حالا میرسیم به بخش شکم و این نقاط قرمز رنگ رو به همین صورتی که نشون داده شده به هم وصل میکنیم تا بخش شکم مانکنمون هم شکل بگیره. قسمت بالا تنه مانکنمون شکل گرفته. حالا میخوایم قسمت پایین تنه رو رسم کنیم. وقتی زانو رو از زاویه پهلو بررسی میکنیم میبینیم که عرض این قسمت برابر با 1/3 طول سره، یعنی زانوی من برابر میشه با 1 سانتیمتر. روی خط 7 نقاط آبی رنگی که مشخص شده رو علامت میزنیم و توی مرحله بعدی خط 5 تا 6 رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم و نقطه به دست اومده رو به صورت خطی افقی رسم میکنیم. برای رسم راحت تر شکل ران از زاویه نیم رخ میایم قسمت بالای ران که برابر با نصف طول سره رو میکشیم و اندازه خط بالای ران برای من 1.5 سانتیمتر به دست میاد. از سمت راست روی نقطه‌ای که مشخص شده این اندازه رو به سمت چپ علامت میزنیم. بعد میایم نقاط سبز رنگ توی تصویر رو به نقاط قرمز رنگ و نقاط قرمز رنگ رو به نقاط آبی با فرم مخصوص به خودشون وصل میکنیم. همونطور که مشاهده میکنین فرم ران به خوبی خودشون نشون میده. برای اینکه بتونیم قسمت ساق پا رو طراحی کنیم اول از همه باید اندازه مچ پا رو به دست بیاریم. اندازه مچ پا برابر با 1/4 طول سره. روی خط 9 از سمت راست کمی عقب‌تر از خط طوسی رنگ علامت میزنیم و اندازه به دست اومده رو در ادامه این نقطه در سمت چپ مشخص میکنیم. حالا این نقاط قرمز رو به نقاط آبی رنگ روی زانو وصل میکنیم تا فرم ساق پا رو بتونیم نشون بدیم. بین دو تا خطوطی که رسم شده محل دست و بازو قرار میگیره. راجع به حرکات دست یه ویدئویی هست که میخوام بهتون پیشنهاد بدم تماشاش کنیم. توی این ویدیو محل قرارگیری هر کدوم از قسمت‌های دست و بازو رو با جزئیات کاملش میتونین یاد بگیرید. تو مرحله آخرم قسمت پایین پا رو رسم میکنیم و فرم صورت مانکن رو هم کامل میکنیم. بعد میتونیم جزئیات بیشتری به طرحمون اضافه کنیم. بعد از اینکه مانکنمون تکمیل شد خطوط اضافی رو پاک میکنیم. به
به این صورت با روشی خیلی آسون میتونیم یه مانکن استاندارد در حالت نیمرخ طراحی کنیم. خب دوستان، به آخر ویدیومون رسیدیم. امیدوارم که این ویدیو هم مثل بقیه ویدیوهای آموزشی براتون مفید و آموزنده بوده باشه. اگه هر پیشنهاد یا نظری در مورد این ویدیو آموزشی دارین، خوشحال میشم که برام توی کامنت بنویسین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزشی بعدی، فعلا.